So often when we think of the four Gospels, we think of Luke as particularly focused on the poor and the outcasts and the oppressed, like women, that his Gospel focuses on them. اغلب وقتی که ما داریم صحبت میکنیم در مورد اناجیل میگیم لوقا انجیلی هستش که بیشتر تمرکز داره میکنه روی افرادی که فقیر هستن، افرادی که سطح پایین جامعه هستن، بیوه زنا و کسایی که به اصطلاح یتیم هستن. And that's related to this theme of the Jubilee year that focuses on some of those people. و به خاطر این ارتباطی که با سال یوبیل داره تمرکز روی این افراد هست. زنان هم گفتم چیز قبلی. We can even see that in Luke's version of what we call in Matthew the Sermon on the Mount, which Luke calls the Sermon on the Plain. و ما میتونیم نگاه بکنیم به ورژن لوقا در مورد چیزی که ما بهش میگیم موعظه بالای کوه که لوقا در اصل میگه موعظه روی زمین، موعظه بین همه. موعظه بالای کوه فقط سرفصل تو فارسی ولی خود لوقا بهش نمیگه موعظه بالای کوه. So Jesus taught many times, only a small amount that we actually have recorded. و عیسی مسیح خیلی موقع تعلیم داد و خیلی موقع موعظه کرد ولی یه قسمت خیلی کمیش رو برای ما نوشتن. And so we're not surprised to find him teaching the same kinds of things in different places at different times because he preached a lot. و نباید شوکه بشیم که عیسی مسیح یه چیزی رو تکرار بکنه به خاطر اینکه خیلی تعلیم میداد و موعظه میکرد. So in Luke chapter 6 we have contents that are similar to Matthew 5 and 6. تو لوقا 6 ما مسائلی داریم که شبیه هستن به متی 5 و 6. So let's just read Luke 6:20 to 26. لوقا 6 20 تا 26 رو یه نفر بخونه. از نظر خود را به شاگردان خویش افکنده گفت خوشا به حال شما ای مساکین زیرا ملکوت خدا از آن شماست. خوشا به حال شما که اکنون گرسنه‌اید زیرا که سیر خواهید شد. خوشا به حال شما که الحال گریانید زیرا خواهید خندید. خوشا به حال شما وقتی که مردم به خاطر پسر انسان از شما نفرت گیرند و شما را از خود جدا سازند و دشنام دهند و نام شما را مثل شریر بیرون کنند. در آن روز شاد باشید و وجد نمایید زیرا اینک اجر شما در آسمان عظیم می باشد زیرا که به همین طور پدران ایشان با انبیا سلوک کردند. لیکن وای بر شما ای دولتمندان زیرا که تسلی خود را یافتید. وای بر شما ای سیر شدگان زیرا گرسنه خواهید شد. وای بر شما که الان خندانید زیرا که ماتم و گریه خواهید کرد. وای بر شما وقتی که جمیع مردم شما را تحسین کنند زیرا همچنین پدران ایشان با انبیای کذبه کردند. Particularly in the first four beatitudes, the blessing verses, we see a similarity and a difference with the Gospel of Matthew. به صورت خاص اون 4 تا خوشابه‌حالایی که وجود داره شبیه هستن به اون چیزایی که توی انجیل متی میخونیم. Luke describes the poor in absolute terms, where Matthew describes the poor in spirit. لوقا مسکین رو به صورت کامل مسکین میگه ولی متی مسکین رو مسکین در روح میگه. And so there's some discussion about is one more or less true, but I don't think that's more or less accurate, but I don't think that's helpful. خیلی صحبت در مورد این هستش که کدومش بیشتر به اصطلاح دقیق تر هست این یا مال متی ولی من فکر میکنم همچین سوالی درست نیستش. We have to remember that everything we have in the Gospels was reported by the disciples. باید یادمون باشه که همه چیزایی که در اناجیل نوشته شده از طریق شاگردان نوشته شده. There was no recording device that Jesus was using to record his messages. و اونجا یک دستگاه برای ضبط صدا وجود نداشت که ثبت کنن صدای مسیح رو بعد دقیق اون رو بنویسن. So in today's modern age, when we think about a sermon, we're imagining a transcript that would be perfect. ولی امروز ما وقتی در مورد موعظه صحبت میکنیم در مورد یک نوشته‌ای از موعظه که دقیقاً همون چیزی که واعظ داره میگه. But the Bible is always the apostolic representation of what Jesus did and said.
ولی کتاب مقدس اینجا اون مثلا به نمایندگی از رسولان نوشته شده در مورد درسایی که عیسی مسیح داده و صحبتایی که کرده. So of course we have a very short version of what actually was a very long message. ما چیزی که اینجا داریم یک به اصطلاح ورژن خیلی کوتاهی است از یک موعظه بسیار طولانی. So we understand the apostles are condensing and perhaps summarizing the key points of a message rather than giving us word for word dictation. پس باید در نظر داشته باشیم که نویسنده ها دارن این رو بسیار خلاصه میکنن و توضیح میدن در مورد نکاتی که برای اونها از نظر اونها بسیار اهمیت داشت ولی خیلی خلاصه است. Because we're pretty sure Jesus did his actual preaching in the language of Aramaic. ما خیلی مطمئن هستیم که عیسی مسیح تعالیم خودش رو به زبان آرامی میداد. But the Gospels are all in Greek. ولی اناجیل به یونانی هستن. So the disciples have already internalized Jesus' teaching and translated it into a different language to record it. پس همینجا ما مترجم میشیم که شاگردان به یه زبان دیگه شنیدن بعد اومدن تازه اینو ترجمه کردن به زبان دیگه و نوشتن. So in Luke's Gospel we have some of Jesus' teaching in Luke's form and in Matthew's in another form. They're both accurate even though they're slightly different. و در لوقا ما یه چیزی رو داریم، در متی یه چیز دیگه رو داریم، ولی در اصل یه موضوع رو میگن و این یه مقوله معروف تفاوت طبیعی هستش که باید باشه. The danger I see in Luke's comes from basically from liberation theology. و چیزی که من میبینم اون به اصطلاح خطری که توی قسمت ما لوقا هست این هستش که یک الهیاتی رو به وجود میاره که الهیات آزادی از هر گونه سختی هستش. اون خطر وجود داره. The idea would be that God is unilaterally blessing the poor and unilaterally judging the rich. و این ایده این هستش که خداوند میاد متفق القوله که همه فقیران رو برکت بده و همه ثروتمندان رو هم قضاوت کنه. این اشتباهه. As if God were always on the side of the poor and always fighting against the rich. و انگار که همیشه خداوند فقط به سمت فقیران است و همیشه بر علیه ثروتمندان. That's simply not the context of the gospel. ولی این اصلا متن اون به اصطلاح مفاد انجیل نیست. We understand our God is a God of compassion. ما متوجه میشیم که خداوند ما خداوند رحمت هست. And so the main thing is that he cares for the poor, the hungry, those who are mourning. و موضوع اصلی هستش که خداوند براش مهمه اونهایی که فقیرن، گرسنه هستن. But this kingdom of God is still a spiritual kingdom. و پادشاهی خداوند پادشاهی روحانی هست. At this point, Jesus is not interested in changing governments. تو اینجا عیسی مسیح به دنبال این نیستش که دولتی رو رژیمی رو عوض بکنه. He's saying to those who are poor, those who are needy, those who are weeping, God will comfort you. به اونهایی که فقیر هستن، نیازمند هستن، عیسی مسیح میگه خداوند شما رو آرامی خواهد داد. Do not think that God does not see your suffering. He does and he cares. Turn to him in faith. فکر نکن که خداوند سختی‌های تو رو و جفاهای تو رو نمیبینه. هم میبینه، هم براش مهمه و رو تو به سمت خداوند ببر و خداوند کمکت میکنه. So the Bible does not teach that God saves all poor people and sends all rich people to hell. کتاب مقدس اصلا نمیگه خداوند همه فقیران رو برکت میده و همه ثروتمندان رو میفرسته به جهنم. The Bible teaches that the kingdom of God calls rich and poor alike to trust in God through Jesus. کلام خداوند میگه که خداوند هم فقیران و هم ثروتمندان رو میخواد که صورتشون رو به سمت عیسی مسیح بیارن و نجات پیدا کنن. But God has a particular care, a particular concern for the poor. ولی خداوند یک به اصطلاح نگاه خاصی داره برای فقیران و
صورت خاصی میخواد به فقیران کمک کنه. But we see that still related to faith when you look at the fourth blessing statement, that those who are persecuted for the sake of the Son of Man. و ما میبینیم که اون چیزی که به ایمان ربط داره توی اون خوشا حال چهارم هست. There's still a way, this is the same as in Matthew, there's still a way that we suffer because of our faith, but God sees our suffering and promises the blessing. و اون چیزی هستش که همونجوری هم که متی هم میگه خداوند میبینه که ما به خاطر ایمانمون داریم جفا میبینیم. In these woe statements in the second half are very much like prophetic judgments. و قسمت دوم که درش وای ها وجود داره قسمت هایی هستش که ارتباط داره به قضاوت خداوند. Do not think that wealth and success in the present world is automatically a guarantee of God's favor in the next world. فکر نکن که ثروتمندی و موفقیت تو این دنیا به معنی اینه که در دنیای آخرت هم تو موفق خواهی بود. The Old Testament prophets were full of criticism of the rich who neglected the poor, who were proud towards God. در عهد قدیم انبیا شدیداً انتقاد میکردن از ثروتمندانی که نگاهی به فقیران نداشتن و اونها رو بهشون کمک نمیکردن. So Jesus warns the wealthy, the successful against human pride that thinks my success is the work of my hands rather than God's blessing. و عیسی مسیح میاد اینجا به اصطلاح هشدار میده به ثروتمندا که نبالن به ثروت و موفقیت دنیوی خودشون. So let's go back to Luke 4. Jesus reads Isaiah 61. Everyone says, what a great boy. و برگردی به لوقا 4. عیسی مسیح از اشعیا 61 میخونه و مردم میگن عجب پسر خوبی. What causes them to change their mind? چه اتفاقی میفته که ذهنشون عوض میشه؟ What causes them to change from being so happy to see their hometown man come back to being ready to kill him? چه اتفاقی افتاد که اول خوشحال بودن که بچه محلشون برگشته و یهو انقدر عصبانی شدن که میگفتن میکشیمش. It is not that he said, I'm the Jubilee messenger. این نبود که گفت بگی که من به اصطلاح پیام آور یوبیل هستم. We might think that he claimed some sort of divinity and that's why they wanted to kill him, but that's not the case. و یا شاید بخوایم بگیم که چون گفت من الوهیت دارم به خاطر این خواستن بکشنش، ولی اینم درست نیست. Let's go ahead and read Luke 4 verse 23 to 30. یه نفر 4:23 تا 30 رو بخونه. بدیشان گفت هر آینه این مثل را به من خواهید گفت ای طبیب خود را شفا بده. آنچه شنیده ایم که در کفرناهم از تو صادر شد اینجا نیز در وطن خویش بنما. و گفت هر آینه به شما میگویم که هیچ نبی در وطن خویش مقبول نباشد. و به تحقیق شما را میگویم که بسا بیوه‌زنان در اسرائیل بودند در ایام الیاس وقتی که آسمان مدت 3 سال و 6 ماه بسته ماند، چنانکه قحطی عظیم در تمامی زمین پدید آمد. و الیاس نزد هیچ کدام از ایشان فرستاده نشد مگر نزد بیوه‌زنی که در صرفه سیدون. و بسا ابرسان در اسرائیل بودند در ایام الیشع نبی و احدی از ایشان طاهر نگشت جز نعمان سریانی. از تمام اهل کنیسه چون این سخنان را شنیدند پر از خشم گشتند و برخاسته او را از شهر بیرون کردند و بر قله کوهی که قریه ایشان بر آن بنا شده بود بردند تا او را به زیر افکنند، ولی از میان ایشان گذشته برفت. In Jesus' message, he cites 2 Old Testament examples. در پیام عیسی مسیح 2 تا مثال عهد قدیمی وجود داره. We should not be surprised that he cites one from Elijah and one from Elisha, because we saw that those were examples of him and John the Baptist. میگه چرا 2 تا مثال میذاره؟ از رو اصولی که دیروز با هم صحبت کردیم که یکیشو یحیی میشه مثل یحیی، یکی هم میشه برای مثال عیسی مسیح. انگار که این 2 تا خدمات رو این 2 تا دارن الان ادامه میدن، یعنی یحیی و عیسی مسیح خدمات الیشع و الیاس رو دارن ادامه میدن. He gives 2 examples. The first is a widow
دو تا مثال میده. اولیش در مورد یک بیوه زن هست. This is an Old Testament example from the Jewish scriptures of God showing mercy to this widow. و این یک مثالی هستش از عهد قدیم، کتاب عهد قدیم که صحبت میکنه که خداوند چگونه مواظبت میکنه از یک بیوه زن. And we read the story about how through Elijah, God had mercy on this widow and sustained her during the time of famine. و حالا ما متوجه میشیم که چطوری خداوند میاد از طریق الیاس اون برکت رو برای این بیوه زن میاره. What's the key detail? Why does Jesus use this specific example? چرا عیسی مسیح از این مثال خاص استفاده میکنه؟ کلید این موضوع چیه؟ یهودی نبود به اون مطلب Because she wasn't a Jew. Exactly. She was a Gentile, and God showed mercy and blessing to her living outside the promised land. پس اون زن یهودی نبود ولی خداوند خارج از سرزمین موعود داره انتخاب میکنه که بهش برکت بده. Now remember, why was there a famine during Elijah's day? حالا یادتون هست که چرا قحطی بود در زمان الیاس؟ God was bringing judgment on his people for idolatry. چون خداوند به خاطر بتپرستی قومش بهشون قضاوت رو داد. So even though it's not mentioned, it's clear that God was bringing judgment on Jews, on Israelites, for their following other gods. خداوند داره قضاوت میکنه سرزمین خودش رو به خاطر اینکه بتپرستی میکردن، ولی این خانم خارج از سرزمین موعود و انتخاب میکنه که بره به اون برکت بده. So the Jubilee year is not just for Jewish people. پس سال یوبیل فقط برای یهودیا نیست. This eschatological Jubilee year is going to be for other people outside of Israel. پس اون یوبیل روزهای آخر محدودش گسترده تر از اسرائیل میشه. Then he gives the example of Naaman. و بعد میاد مثالی بعدی رو که میزنه نعمان سریانی است. Naaman was a general fighting against Israel. و نعمان یک ژنرالی بود که بر علیه اسرائیل داشت می‌جنگید. So he was not only a foreigner, he was an enemy general foreigner. نه تنها خارجی بود بلکه خارجی دشمن بود، ژنرال. Yet God healed him of leprosy. ولی خداوند او رو از جذام به اصطلاح شفا داد. How did Naaman learn about God's healing? حالا نعمان چطوری متوجه شد که خداوند او رو شفا داده؟ Went to that river and then got Yes. healed. That is how God healed him. How did he know to go to Elisha? چطوری فهمید که باید بره پیش Who told الیشع؟ One of his servants told him. What kind of servant? چه جور خادمی بود؟ A Jew captive in Yes. exile. So how did that Jewish young girl come to be a slave in a general's house? حالا چطوری یه دختر یهودی یه جوان تبدیل شده بود به برده‌ای تو خونه یه ژنرال خارجی؟ Because there was a war and they got her, they captivated her. So what probably happened to her parents? حالا چه اتفاقی برای خانواده‌اش به نظر افتاد؟ Probably killed them. Oh, that's right. So what would have possibly motivated this girl to do something kind to her master? حالا چه چیزی باعث شد که این دختر جوان که اربابش پدر مادرش هم کشته بود بیاد راه حلی بده که این شفا پیدا بکنه؟ There's a movie called, what was it, Soldier Girl? Oh, I can't remember the name of the title. If Hollywood writes this story, what happens? حالا اگر هالیوود می‌خواست این داستان رو بنویسه چه اتفاقی می‌افتاد؟ There's a servant girl in an enemy general's house. یه دختر خادمی هست در از خونه ژنرال دشمن. He's got some disease. و اون یک مریضی رو داره. So what does she do? حالا اون خانم چیکار میکنه؟
She goes with the little drops of poison, drip, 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 and puts it in his medicine. و کاری که میکنه میره یک سمی رو وارد داروش میکنه که دیگه بیفته و به درک واصل بشه. Drinks his medicine. و مونم میخوره از این چیز و میخوره و اونم And she's a national hero. Kill the enemy general. و حالا این خانم تبدیل میشه به یک به اصطلاح یک قهرمان داستان توی فیلم. What does she do? ولی این خانم چیکار میکنه؟ Even though you've killed my parents and most of my friends, I'm going to tell you how to get better. حالا اگرچه تو پدر مادر منو کشتی و خیلی از دوستامو کشتی ولی من بهت میگم که چطوری بهتر میتونی بشی. There's a prophet in Israel, and if you go to him, God has given him some power. یک نبی در اسرائیل هست اگه بری پیش اون خداوند بهش یه قوتی رو داده. This is the core teaching of God throughout the Old Testament. و این هسته تعالیم خداوند در کل عهد قدیم هست. I will bless you so you will be a blessing, so all the nations of the earth will be blessed through you. من برکت میدم به تو تا تو برکت بشی برای تمامی امت‌هایی که روی زمین هستن. The people of God were created to be a blessing to other nations. مردم خداوند برای این آفریده شدن که به اقوام دیگه برکت بدن. That was not new with the Apostle Paul, it was original with Abraham. این یه چیز جدیدی نبود که پولس رسول اختراع کرده باشه، از ابراهیم شروع شده بود. So Jesus is not making a new story, he's simply taking one of many stories and saying, look how God blessed and worked with Naaman, this Syrian general. و این داستان جدیدی نیست و خداوند فقط داره یادآوری بهشون میکنه که ببینید چگونه خداوند یک ژنرال سوریانی رو اومد برکت داد. This Jubilee year that I'm announcing started back in the scriptures and now it's going to get even bigger. و این سال یوبیلی که قبلا تو عهد قدیم شروع شده الان داره خیلی گسترده تر میشه تو روزهای آخر. So how did the people respond? حالا پاسخ مردم به این ادعای عیسی مسیح چی بود؟ They tried to kill him. میخوام بکشنش. They heard the plan of God explained and they were so angry with the messenger that they took him to the edge of the cliff to throw him off and kill him. حالا انقدر از این پیام بدشون اومده بود که گفتن بریم از روی صخره پرتش کنیم پایین ببینه. I would rather kill the messenger of God than see any of those people be blessed by God. من ترجیح میدم که پیام آور خداوند رو بکشم و نشنوم که باید اون افرادی که دشمنانم هم هستن برکت بگیرن. They were very happy to have the Jubilee year announced for them, but if it meant blessing other nations, then forget it, I'll kill the messenger. و خیلی خوشحال بودن اگر سال یوبیل مال خودشون بود، یا قرار بود که بیفته به اقوام دیگه خیلی ناراحت می شدن. So once again, we see two very different responses to Jesus' message. پس ما می‌بینیم که دو تا پاسخ مختلف دوباره می‌بینیم به خبر خوش عیسی مسیح. همیشه دو جور جواب می‌بینیم ما. Some people are amazed and marvel and say, "Who is this man?" بعضیا حیرت زده میشن، تعجب میکنن، میگن واقعا این کیه؟ And some people are filled with wrath and try to kill him. و بعضیا هم پر میشن از خشم و میخوان بکشنش. So that tension is introduced in the beginning of chapter 4 and it will build through the rest of Luke's gospel. و این به اصطلاح تنش در فصل 4 به ما گفته شده و همینجوری ادامه خواهد داشت تا انتهای این انجیل. But in the last verse we see he passed through their midst and went away. تا آیه آخر آیه 30 می‌بینیم که از میان ایشان گذشته و برفت، در میره از پیششون. This is the idea of my hour has not yet come. و اینجا ایده‌ای هستش که خداوند میگه ساعت من هنوز فرا نرسیده. So Satan left him until the opportune time and that will come later. پس گفتیم که شیطان رفت تا مدتی ازش جدا شد ولی هنوز اون زمان نرسیده. It is not yet Jesus' time, so no one will take his life away from him. He will lay it down voluntarily at the right time.
اینجا زمان عیسی مسیح نیست، هیچ کس هم نمیتونه به عیسی مسیح از دست بزنه تا زمانی که خودش داوطلبانه جان خودش رو بده.